درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوی بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امشب شما را آوردم به فرودگاه بین‌المللی تهران. این قسمت ترمینال 1 مربوط میشه به پروازهای ورودی، مسافرای عزیزی که از خارج از کشور اومده. اینجا جایگاهیه که دوستانی که به پیشواز مسافرشون اومدن میستن و صبر میکنن تا مسافرها چمدونای خودشون رو تحویل بگیرن و وارد سالن اصلی بشن. پروازمون از فرانکفورت بوده که وارد سالن شده و دوستان کره‌ای بینشون هستن. بریم که با هم طبقه بالا و قسمت پروازهای خروجی رو ببینیم. اگه مسافری دارین که به خارج از کشور میخواد سفر کنه، اگه شما پاسپورتتون رو با خودتون بیارین میتونین همراه مسافرتون وارد سالن اصلی بشین و کسایی که میخوان از کشور خروج داشته باشن در این قسمت باید 4-5 ساعت زودتر از پروازشون به اینجا بیان، چون مراحلی که انجام میشه خیلی طولانیه، مثل چنج کردن دلار که اینجا خیلی ارزون تر از بیرون و صرافی های تهران برمیدارن و تحویل دادن وسیله، چمدون، بار، هر چی هست صف خیلی طولانیه که باید این مراحل انجام بشه. اینجا دوباره میریم سمت ترمینال 1 که قسمت پرواز دیگه‌ای که به زمین نشسته و دوستان عزیز به پیشوازشون اومدن. فرودگاه بین‌المللی تهران در شهرستان رباط‌کریم در جنوب غرب تهرانه. 30 کیلومتر با تهران فاصله داره و توی بزرگراه تهران قم. حدود 14,000 هکتار هم هست. این فرودگاه در حدود 8 میلیون مسافر و 148 کیلوگرم بار رو میتونه جابجا کنه. برای اومدن به فرودگاه بین‌المللی شما میتونید از تاکسی، مترو و اتوبوس استفاده کنید. تاکسی ها شرکت های سیر و سفر، بیسیم تهران، تاکسی لوکس در حال ارائه خدمت به مسافرها هستند و ماشین های این شرکت سمن، تویوتا کمری، ون و تویوتا هستند. در داخل فرودگاه هم تاکسی های زیادی هستن که میتونین برای رفتن به تهران اقدام کنید و میتونین با شماره‌های 1833 1828 و 1804 تماس بگیرید. برای خط مترو هم میریم با هم دیگه میبینیم جایگاهشو. برای اتوبوس هم میتونین از جلوی ترمینال 4 فرودگاه مهرآباد هر 1 ساعت یک بار به سمت میدان آزادی، حرم مطهر و فرودگاه بین‌المللی حرکت میکنه. رستوران و کافه های زیادی تو فرودگاه بود که مسافران میتونن برای نوشیدن غذا و استراحت از اون استفاده کنن. میریم که داخل یکی از این رستوران ها رو ببینیم.
طبق رصدخانه مهاجرت ایران در 2 سال گذشته یعنی 1401 و 1402 نسبت به 30 سال گذشته مهاجرت ایرانی‌ها 2 برابر شده به خاطر وضعیت وخیم اقتصادی، اجتماعی، سیاسی و خیلی از آزادی‌ها و یکیش نداشتن اینترنت آزاد. مهاجرت ایرانی‌ها خیلی شدید شده. نظر شما چیه؟ مهاجرت خوبه یا بد؟ برام کامنت بذارین. دوستانی که چند سال قبل مهاجرت کردن آیا از مهاجرتی که کردن راضین و کشوری رو که انتخاب کردن برای زندگی دوست دارن؟ اینجا راهروی زیبایی بود که از خود فرودگاه باید عبور کنین تا به سمت هتل برین. در وسطش هم جایگاه متروه که دوستانی که برای پیشواز یا بدرقه مسافرشون میان میتونن با مترو هم به این مکان بیان، ولی وقتی چمدون باشه طبیعتاً با تاکسی خیلی راحت تر تا مترو. اینجا نمای خیلی زیبا از فرودگاه و برج مراقبت بود که خودم خیلی دوست داشتم. این قسمت میره به سمت پارکینگ 3 که ظرفیت 10,000 ماشین رو داره و 2 هتل خیلی شیک و زیبا به نام رمیس 4 ستاره و هتل 5 ستاره رکسان که اگه دوست داشته باشین برام کامنت بذارین که سری بعد داخل این 2 هتل رو براتون فیلم برداری کنم. امیدوارم از ویدیوی امشب من لذت برده باشین. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.